توجیک نتیجه تقدیم میکند. یوسف یک طرفی است. اکرمک اکرم فوزی جان یک طرفی خلاص میشه. مرا پرداخته و کجا بروی اکرم؟ امینه خودت رو بدست گیر. خودت رو بدست گیر. اکرم امینه رامیستو. امینه به خونه بیا. خودت رو بدست گیر. آرام شو امینه. نکن دخترم، گناهکار میشوی. نکن دخترم. اکرم مرا پرداخته نرو اکرم. امینه سرد اورو گیر دستانت را از بالای آرام شو. امینه دخترم ایستو. گیر دستانت رو گیر. امینه آرام شو. امینه نکن دخترم، گناهکار میشوی. نکن. مرا پرداخته نرو گناهکار میشوی. اکرم این خیلی نکن دخترم. امینه آرام شو. این بطون نمیزه. خودت رو بدست گیر. امینه گناهکار میشوی. امینه دخترم این خیلی نکن. اکرم مرا دخترم این خیلی پرداخته نکن. نرو. مرا نپردو اکرم. امینه دخترم و خدا این خیلی نکن. تو ایماندار هستی، این بطون نمیزیبن. اکرم هم نیست این بابا. اکنون نیست رفت. نیست شد. مردن نابود شوی نیست امینه. تو همین را میدانی. این جدایی ابدی نیست. مردن برای ما نیستی است مگر دخترم. تو همین را میدانی. نه البته نیست این بابا. بعد از مردن
بعد از مردن از نو زنده میشوی. پس این خیل باشد چیست این فریاد و فغان و بسیار؟ تو این خیل کنی که بیشتر زیق میشود. اکرم اکرمم بیایید رفته. اکرم اکرمم امینه آرام شو. امینه جان آرام شو. امینه خودت رو به دست گیر. امینه بس از دخترم بیا رفتیم. بس با من ده، من نشونم. بیا کنی ها کنی؟ اما این خیلی نمیخورد. درد بکشد. ته این رو میگویم استید اما نکنه. ته این رو این خیلی نکنه. همون وقت اکرمی سر خلال داد. کاری میکردگش رو کرد. نباشد هم یوسف و هم او را آسانکک میکشتیم. از اکرم خلاص شدیم. انشالله از یوسف هم خلاص میشویم. انشالله چه جان. خدا جویش رو جنت کند. تو با اینجا می اومدی اکرمم. با خاک سیاه می در اومده ای اکرم. مرو همگیر، مرو امانتت گیر. من به تو چی کار میکنم؟ من به تو چی کار میکنم؟ و غیر از دعا کردم دیگر چاره نداریم امینه. تو این خیل کنی او هم عذاب میکشد. اکرم خلاص میشود. کنی خیز دخترم. کنی امینه. اکنون روی. امینه جان شد امینه خیز جان. دخترم. آرام شو امینه. خیز. آرام شو امینه. خیز. امینه جان. بیا اکرم خلاص میشود. اکرم اکا برای چی گریختی از آنجا؟ خلاص میکرد آخر صبح کم تو رو. حیف شده اکرم. سلام علیکم جنابم. و علیکم در این ایام جوانی زیر خاک سیاه شد. جمو با من یک چای بیار. اکرم اکا. جمو چای بیار. بچه پدرت بود می چی بیج بیج میکنی؟ هر شد دادا یاش مرده را. ابله با قاتل از حبس گریختگی چی میگیری؟ خیلی کارت را کن دیوان نکن را. آدمی دیدگی گمان نکن که پدر و مادر تو مونده است. بس گیره نکن زنک برین. در دستم نیست دادا. خواهد زنه اما گیری هم میوید. کارت را کن تو چی کار داری به دیگران؟ یک طرف ایستا ای پی کارت شو. مگیر با کجا بچم؟ با اکرم اکا هم یک گوستین شریف میخونم اوچه. مایلش دادا اکرم اکا هم از پوش شما مرد؟ نه کی گفته است؟ ژاندارم پروند. من کشتم اکرم رو. تو خانه درای قرآن خان. کودک را با من دشمن میکنی فاطمه؟ من با علی چیزی نگفتم. کودک باشد هم عقلش میگیرد. پشت دانت را من کشتم اکرم را. تو سبب شدی سلیمان. تو رفیقت را نمیفروختی این خیل نمیشد. فروختم چی شده است؟ دروغ؟ او کشته بود 8 متر را. اگر بیگناه بود چرا از حبس گریخت؟ او کرد 8 متر او کشته بود. مردنت بی. پس اکنون اکرم را گپ نزن. دیگر بارا نشونم. فهمیدی میگویم. در این دنیا شاید
аммо дар он дунё аз ҳамаамон ҳисоб мепурсанд. сулаймон رو در رخشان سلیمان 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 لبای خلیل در کجایی سلیمان؟ بکار آیه گفته از قفایت دویم اکنون. من وای اکرم یعنی فاطمه. چی خیل اکرم چی خیل فاطمه؟ براحت بسیار عادت کرده ای. به خواجگی رو بار کردن در کار تا شام چوب ها را بار میکنی. پگاه بر وقت به درخت بری میروی. تمام حاضر میروم. کنی زودتر تو را انتظارم. زودتر. دروغگوی فریبکار چی شد؟ چرا خفا گشتی؟ وای اونجا یعنی امینه ترسانچک رو کارت را کن گم شو ابله احمق نابکار خدایا به من صبر ده یوسف یوسفم خوش اومدی دوستم. اکرم یوسف امینم به تو امانت تاج سرم اکرمک برای آشکار حقیقت از دست نمی آمدگیش را میکنم. من به تو باور دارم یوسف. من به تو باور دارم. اکرم یوسف اکرم یوسف پسرم یوسف اوچه چی گپ شد؟ دو یوسف امینه بیهوش شدم و زبانش به دهانش در آمد. امینه به خدای امینه مرا نترسان. امینه جان امینه یاردم دید. چرا ایستاده ای تماشا میکنید؟ یاردم دید آخیر آدمان. امینه جان به خدای محکم تر دو. امینه مرا نترسان. امینه جان دستونش به سر نده. امینه دخترم به من نگاه کن. امینه دخترم به من نگاه کن. دخترم امینه جان به تو چی شد دخترم؟ امینه به من نگاه. امینه خدا رو شکر آرام شد. امینه به من نگاه کن. امینه به خدای امینه مرا نترسان. امینه جان امینه دختر به من نگاه کن. ینگه خیز دخترم. ینگه خوب استید؟ خیز شما رو به دکتر برم. بیا امینه ینگه بیا. شما خوب استید؟ امینه ینگه شاید به دکتر رویم. اکنون مرا به حالم گذار یوسف.
هیچ مدارم نمونده است. گوید که رود. امینه رو نبینه بهتر می شود. التماس بسیار مجبور نکن. غمش بسیار کلان. یگان مشکلی نبرآورده روی بهتر می شود. هم برای تو، هم برای او و هم برای همه ما بهتر می شود. تو هم مرا عیبدار میکنی الیف. من نمیخواستم این خیل شود. من کسی رو عیبدار نمی کنم یوسف. تنها نمیخواهم که آدمان غم خورند. اینقدر غم و اینقدر کلفت بس نیست یوسف. من چیکار کردم الیف؟ چرا این خیل میگویی؟ یگان کاری نکردی یوسف. یگان کاری نکردی. میکنم گفتی و لیکن یگان کاری نکردی. از روزی که به ده آمدی به همه امید دادی. همه امون به تو باور کردیم. چنان سخنهای گفتی که امید بستیم. اما چی شد؟ هیچ. یگان کاری گفتگیت رو نکردی. اکرم به تو باور کرد و تسلیم شد. کنی اکرم رو میبرآوردی. موسی بابا، حامد، حتی سعید بابا هم از پشت تو عذاب کشیدن. من میخواستم همش خوب از شود. روزی که تو به ده آمدی غمهای آدمان باز هم زیادتر شد یوسف. به غیر از امید دادن چی کردی؟ که تنها امیدی خالی؟ کنی کجا وعده هایت؟ مکتب نیست. دوستی جونیت اکرم مرده رفت یوسف. یوسف براحت رو عبدی. وقتی با تو گپ زدن ندارم. اما برای با الیف گپ زدن وقت داری ها؟ اما نگر، الیف عروس شونده من است. دیگر بارا تو رو در نزد اون نبینم. الیف عروس شونده نیست عبدی. تو رو در نزد الیف نبینم یوسف. او زنی من میشود. فهمیدی مرا؟ گم شو یوسف، گم شو. از قفای دخترها ندویده. با مزور اکرم رفته یک دعا خون. یوسف! یوسف! حالا میبینی؟ میبینی حالا؟ اکرم رو به ژاندارمای یوسف تسلیم کرد. دوستش رو حمایه نکرد. هر چی ده شد بر بیچاره اکرم شد. حیف شد. چرا؟ های یوسف اکا، یوسف اکا چی که جما درون درا. یوسف از شدگی ها درس گرفتگیستی این شغلا. کنی اکرم را از جای رفترش بیار بینیم. با این ده هم نمی آمدی یوسف، نمی آمدی. بیدید من اومدم از راه و سویستد. آفرین بچه جان، آفرین. مریم تو شین دختر از بیمون خونه نو بر اومدی. سوکی نمیتوند مانده نشوی. پایتان رو رزر میکنم. عبدی چقور چی رو اندیشه میکنی؟ دادا اما کم کپروکم رو شکست. مایلش شکنم. این جیب هر جا گذر است. از این جا از این در گذر کنی بچه جان کنی. دادا تو سرته. آفرین بچه جان کنی آفرین. راست میگویی؟ بچهش من دیدم. چه
چخیل مینگریست رو اگر میدیدید رو در جوش میکشتم. و اینا با کارمرگی دوستش رو از یاد برآورده عشق ورزی میکند گویی. وای نابکار وای. من الیف را دوست میدارم و چه؟ شما میدونید پدرم هم راضی بود. پروا نکن بچم، الیف زنی تو میشود. 200 300 400 500 600 700 800 900 1000. شکریه. شین خوب هستم. باز جنگ نکن، آرام شو میگویی. چه جنگ نکنم این دختر رو؟ تو بیمار هستی او رفته با کیم که ها یاری میدهد؟ مون میگذرد. جیم را گویم او را رفته جیغ زند. مون ایستد، حاضر نمی آید. اصلا حیف شد امینه، تنها مون بیچاره. مون این شب در آنجا موند. مایلش ماند، اما تنها امشب. با امینه دیلم سوخت. زنی جوان است، هم زنی زیباست. حیف شد در جوانی بیوه مان. بیوه من با کسی بدی نمیخواستم الیف. من کارهای خوب کردن میخواستم. چرا این خیل میگویی الیف؟ نمیخواستم این خیل شود. کردگی هایت را نمیبینی مگر؟ همه عذاب کشیدن یوسف کنی کجاین بعد هایت؟ مکتب نیست، دوست جونیت اکرم مرده رفته است یوسف. همهش بدتر شد. همه را ناراحت ساختی مگر؟ همه عذاب کشیدن یوسف. الیف یگان کار نکردی یوسف، یگان کار نکردی. تنها امیدوار کردی، یگان کار نکردی. یگان کار نکردی. یوسف الیف یوسف بیدار شو بچم. یوسف پسرم. آرام شو بچم. خواب دیدی گذشت. خوبم اوچه. خوب هستی بچم. حاضر برایت آب میبیارم. الیف راست میگوید. چیزی نکردم، نتوانستم. خدا بزرگ است.
زینب معقول بشود زینب زیبا میشود و زینب معقول میشود زینب زیبا میشود و زینب معقول میشود وای زیبا میشود خوشروی میشود زینب زینب جون زیبا میشود خوشروی میشود مان دخترم توشی ساکینه بیا چای رز بخلی لکت قهوه رو شیرین تر کن دیشب با عبدی گپ زدیم این بگاه باشد الیف را میپرسیم این چی سراسه میگی؟ چی شد؟ یوسف سق با الیف چشم دوخته است در اطرافش میگردد خلیل با علی جنگیز گپ زن امشب به خانه‌اش میرویم مایلش میگویم رفته میبینیم الیف را اوچه من میگویم که این بگاه انگشترین ها را هم شونده مانیم سراسی من نشود هر کار راه و اصول دارد اول دختر رو پرسیم مایلش با شهر رفته یکون چیز خریدن لازمه میخینی اکا دستی خالی چی خیلی میرویم من این کارها را نمیدونم عبدی آچم میدوند یک دو مایده چوده گرفتن لازم البته من رفته شکریه رو خبردار کنم خلیل تو با علی جنگیز مسئله رو فهمون مایلش آچم شما میدونی یک دسته گولی کلونی آماده سازیم برای الیف سر قیماق لکم و شکلات که گرفتیم کار تمام دیدید او سویست از رهم مانده های کار سعید بابا خوش آمدی پسرم بیا شین با مردن اکرم حالا هم باوریم نمی آید سعید بابا مرگ اینقدر نزدیک و آسان مرگ از روی اعتقادمون مثل خاتمه خدمتی عسکری صورت شد وقت و ساعتش می آمدگی می رود باقی مانده ها باشند نوبتشون را انتظار می شود لیکن انتظاری را خالی نمی گذرانند حیات کوتاه است اما وظیفه های در کاری خیلی زیادند آخرت ما را به دست آوردن یا از دست دادن وظیفه مهمی همه امان است هنگام انتظاری بیکار ایستادن لازم نیست یوسف اینها چی هستند؟ برای مکتب این آخرینش کاری تیرزه ها تمام بریم کمی رنگ لازم می شود برای آن بهوده رنج نکشید سعید بابا این مکتب کشاده نمی شود تعییناتم را پرسیده از این ده می روم خودی حاضر یوسف پسرم تو چی ها می گویی؟ ایست حالا کمی همه گفته هایم گپی خالی شد انسان ها را بیهوده امیدوار کردم با آیله و ده غیر از غم و درد چیزی ندادم من به این ده ناآمده آرزوها داشتم همش را میخواستم عملی کنم با امیدی بهار آمدم اما نشد چی نشد بچم؟ همه چیز با آرزوی سر می شود این هدفی او می شود شخصی که هدف دارد روزی آرزوهایش عملی می کردن نه سعید بابا آرزوهای مرا سرما زد طوفان برباد داد آه یوسف وظیفه اولین درجه من کارمان را اجرا کردن است نتیجه آن را خداوند می دهد
1000 بار بهارمان را خزان زند هم ما باید ناامید نشده و سوی هدفمان برویم. نه سعید بابا، دیگر مرا مداری نمانده است. دیگر از این بیشتر ضرر نداده روم بهتر می شود. دویدنی گسالت ها داری کردم. انقب توپم رو یک مرده گریف. گریختیم اشتو زیلا بطور زیلا بسیمو زیلا بسیار زیبا شد. زیلا پرتوانو زیلم زیبا شد. زیبا شد زیلا زیبا شد فوزیل زینب با یگان جا نمی روی. تا آخر عمر با تو قشاقخانه زندگی کردنی نیستم فوزیل. راحت گذار مرا. زینب دور ایستو از نزد این دیوانه. تو چیکار میکنی در نزد دیوانه ها؟ بودی حضرت دیوانه کودکان را ترسانده ایستاده ای. دیگر به اینجا نبیا. فهمیدی؟ و زینب دیگر هرگز نزدیک نشو. فهمیدی؟ راهگر کنی؟ فوزیل کسبا رفتیم. زینب فوزیل دادا جیم جزایی خدا در نزد دختر گپ نزن. دهانت را پوش. ده شو رو از اینجا کنی. رو از اینجا رو گفتم. رو راهگر کیم؟ زینب راهگر زینب فوزیل دادا نرو یوسفم. دیگر طاقت غم و حسرت ندارم. میروم اوچه. قرارم حتمی است. میروم. چرا میروی یوسف؟ از پشت گفته های امینه؟ از پشت گفته های کسی نه اوچه. من خودم خواستم. نه به دهه نه به شما یگون فایده هم نشد. میروم اوچه. به آدمون دیگر ضرر دادن نمیخواهم. حقتون را حلال کنید اوچه. ака намебинед магар аҳволи очаамро? чаро моро танҳо мегузоред?
یوسف اکا التماس نرو. باید روم. برای هممون رفتنم بهتر است. اوچم و یوز با تو امانت. یوسفم، یوسف، نرو یوسفم، نرو یوسف. رفتنت راضی نباشم هم خفه شده نمیتوانم. مادامی که قراری رفتن را داری راه سفید بود. هرچی نباشد مادرم با دلم سنگ میبندم و میشینم. مهم که تو صحت باشی بچه‌م. بیا رفتیم. بیا. موسیو چشمک رو میچرونیم هزال مادر. دیر نمونید ساکینه. مایلش هزال مادر. دستیو چشمکم رو من نبرم ته. لباس ها رو درزمال کن. من نزدی شکریه رفته می آیم. ها وقتی آمدنم کاری خانه تمام شده باشد. حسن خانوم خرسند شب حسن، خرسند شب. عاقبت خواستگیت شد. اکنون راحت باش. یوسف هم رفت. اکنون راحت باش. اوچه مریم، دادرت رفت دخترم. یوسف ده را ترک کرد. عقلش در آمده است. در دهه کلان پسرم جایی نگیرید. آرام ننشستید. کهی کهنه را باد دادید. آیش راست نیست و گذر به اینجا شین. مریم دسترخوان را جمع کن و با مادرت رفته شربت بیار. رو. یوسف خطاگیش را فهمیده است. باید کی ها میرد. حتی هیچ باید نمی آمد. باز چی نقشه کشیده ایستاده حسن؟ حساب کتابی چی را نکنی؟ یک و یک باره چرا دوست شده ای؟ آیشه این خیل نگوی. مگر ما از جوانیمون با هم دیگر دوست نبودیم؟ بودیم حسن، اما آن روزها در گذشته ماندن. خاطره هایش هم نمانده است. مان این گپا رو گوش کن. این بیگاهی عبدی و الیف خواستگاری می رود. مرا ببخش آیشه، شکریه رو دیدنم لازم. تو درون درو. چرا اجازه داده تو چرا از روحش بر نگرداندید؟ گوش نکرد مرا. بسیار زاری و التجا کردم دخترم. بازگردانیده نتوانیستم. خودش رو عیبدار کرد بچه‌م. من روم، همه شمایان شادتر می شوید گو. بچه جان، بچه جان، بچه جان. سلام علیکم رئیس. خلیل، من هم نزد رفتنی بودم. خبرها را شنیده گیستی؟ کدام خبر رئیس؟ شین مرحمت. جیما چای بیار. خز مرحمت. یوسف ده را ترک کرده است. معلوم می شود مرگی اکرم درس خوبی شده است. انا همین خیر رئیس. این کار هم حل شد. شنیدید مردم؟ یوسف ده را ترک کرد. آنقدر منمنی کرد. چی شد؟ عاقبت خسته رفت. برای همین احتیاط باشه.
هر کدامتان عاقبت یوسف و اکرم را فراموش نکنید. فهمو؟ یما خیز با ما چای بیار. خیز رو چای بیار. خیز زودتر. خیر رئیس، این بگاه به خانه شما می آییم. آچم، من، مریم عبدی. نوری دیده تاجی سر. مرحمت بیایید. الیف را با عبدی خواستگاری میکنیم. مرحمت. از شما بهتر خواستگار هست مگر؟ من هم در وقتش به رحمتی پدرت وعده داده بودم خلیل جان. جما لبای داده راست به خانه می روی. مادرت را گوی یگان تیاری بیند. بگاهی عبدی اکد با الیف اپد خواستگاری می آید. چی؟ الیف اپمو عبدی؟ بینیده حالا هم ایستاده است. دو ایستا. آچه هم شکر خالم را می بیند. الیف را گرفته به ناحیه می برند. این را هم بگو. اکنون رو. نیتمان آشکار است رئیس. زودتر مسئله را پزاندن می خواهم. بله بسیار خوب می شود. کشال نکرده توی را گذراندن لازم. بچه خواهشی داشته باشد شوهرش به جا می آرد. نفهمیدم. یعنی زودتر توی شده صاحب شوهر و خانه و در شوند. این دختر را نمیدانی. عبدی را نمیگیرم گویا یکی به هزار گوید چی؟ با شما چی شد رئیس؟ نه کمی هوا نمیرسیدگی بر این شد. این هوای قهوه خانه. من به خواجگی می روم. تو هم برآمده کمی هوا گیر رئیس. بله کمی هوا گیرم خوب می شود. ده برآمده رفت. این رو بینا چه پریشون میگردن. و روزها پسرم میآید گفته فوکش در آسمان بود. یوسف کلان گپ میزد اما دید که نمیشود دومش رو جقده گریخته. خر چیکار کنن؟ قراجانی ها رو کی مبلوغ کرد که او مغلوب سازد؟ گپات رو بیایید فاطمه اپا. هرچی گویی راست است امینه. برایت نگاه کرده نمیتوانم. از پشت سلیمان به بیرون برآمده نمیتوانم. نابود کرد مرا فاطمه. نابود. شوهرت خانه‌ام را سوزاند. شوهر فروخته شده‌ات خانه‌ام را سوزاند. به خاطر علی طاقت کرده ایستادم. سرم را گرفته روم میگویم زنی تنها با یک کودک چیکار میکنم امینه؟ من تنها ماندم، تو نه. کودکی با آغوش میگرفتگی هم ندارم. سعید بابا، سعید بابا، سعید بابا. یوسف، سعید بابا،
میروی؟ بله. پرتافته رفتن به تو میزیبد یوسف. با قرجانی ها میدان را خالی گذاشتن میزیبد. برآمده رفتن کاری آسان. همه اینها را از خاطرت میبراری. این دیه را که سالهای دراز در جاهلی بود تنها میگذاری. نشد. نتوانستم. از دستم ناآمد. چی نشد؟ چرا نتوانستی؟ چقدر مبارزه بردی یوسف؟ وظیفه ما کارمان را کردن است. نتیجه را آفریدن تقدیر خداست. این یک روزه دو روزه هوسی نیست. راهش دراز، کارش زیاد. تو به ترک کردن حق نداری. سعید بابا مرا فهمید. بچه ها چی میشوند؟ آنها مجبورند که در خواجگی کار کنند. یوز، حامید، علی، زرین، حتی حسن را ترک کرده میروی مگر؟ پرتافته میروی. تو با این ترک کرده رفتنه کی را دستگیری میکنی؟ یوسف تکرار میکنم ترک نکن. ترک کرده ها را ترک میکنن. مرحمت هزل خانم. الیف کجاست؟ خانه دوگانه اش رفت، حاضر می آید. گوش کن، بسیار دراز نکرده خواستگاری رو هم توی تماشا رو هم زودتر گذرانیم. میگویم چی گفتی؟ تو چی خیل خواهی هزل خانم؟ وای سگ در اطراف الیف میگشته است. گردد گشتن گیرد. ما قرارمون رو برآوردیم. وای طرفش رو نمیدونم. عبدی این کار رو نغز نمیبیند. دختر را گوی بر رفتارش دقت کند، خودش را نگاه کند. هرچی نباشد قراجانی ها کلین میکنند. با عبدی به نوحیه رفته یگان چیز میگیریم. گوش کن شکریه، کنی الیف رو گیر و تو هم رو حاضرش به یک دو مایده چوده میگیریم. مایلش هزل چه که گویی؟ با عبدی شما رو از نزدی در میگیریم. یوسف هم رفتم اینه. مرگ اکرم او را خراب کرد دخترم. چی خیل رفت اویشه خولا؟ رفت آخر فاطمه دیه را ترک کرد. من خواستگی هایم را کرده نتوانستم گفت. حیاتی همه را برباد دادم گفت. غم دادم، درد دادم گفت و رفت. من عیب دارم. یوسف از پشت من شده رفت. دیروز به یوسف سخنانی دغل گفتم. هرچی که یوسف به شما گفت در اصل سخنانی منن اویشه خوله. فکر نمی کردم که او می رود. من تنها الیف الیف لبای خوله. کنی رفتیم زودتر باش. چی شد که؟ در راه نقل میکنم برو. مالش حاضر میبرویم. آمد رو حاضر میآید. امینه من در حال رفتنم روزیم باز میآیم. مالش را امینه رو تنها نگذارید مالش. من زود میآیم.
الی دخترم کمی ایست. لبای شغل یگان گپ شد. الی این بگاه عبدی به تو خواستگاری می آید. نه هرگز نه، این دروغ است. من عبدی رو نمیگیرم. با او خانه دار شدن نمیخواهم. این چی گپ خودش؟ شما کیستید؟ چی کار کرده ایستادید؟ جناب حسن بسیار آدم پرغیرت و سخاوتمند است. در اطرافش باشند آموزگاران این مکتب جمع آمدند. چرا جمع آمدند؟ در این جایها مکتب نبود. جناب حسن بسیار کوشش کرد و در آخر توانست. پیامبر ما صلی الله علیه و سلم حاضر به تبریک آنها تشریف می‌آورند. او را انتظارم. او را دیدن می‌خواهم. با او صحبت کردن می‌خواهم. چی شد؟ در کجایی؟ بیا رویم. اینجا کجاست؟ چرا به اینجا آمدید؟ این مکتب را باشد جناب منیر ساخت و انا معلم‌هایش. پیغمبرمان برای خدمت‌هایشان آنها را تبریک کرده ایستادند. مرا نمی‌بینند؟ با من گپ نمی‌زنند؟ بیا رویم. باز یک مکتب دیگری داریم. او این زیارت را کیها باز انتظار است. کی انتظار است؟ با کجا می‌رویم؟ سعید بابا، این مکتب مرحمت. لطف فرمودید. دهانم را شرفمند گرداندید. چقدر آرزو داشتم که با شما یک دسته گلی پر از آرزوی هوس و آوازهای شیرین کودکان بدیم. چی شده ایستاده است؟ چی میگوید؟ اینجا معلم ندارد پرسیده ایستادم. کوشش کردم که فهمم. التماس ترک نکن گفتم. چی گفتند؟ چی میگویند؟ هر کی تو رو ترک کرد ما هم رو ترک میکنیم گفتند. هر کی تو رو ترک کرد ما هم رو ترک میکنیم گفتند. من به ناحیه پایه نمی روم. با من نگار الیف. مرده با قراجانی ها به ناحیه می روی. نمی روم. چی کار میکنید یزنه؟ لطوکوک میکنید؟ در خونه محکم میکنید؟ چی کار میکنید؟ حاضر ما را ناز گوش کن الیف. الیف هگوی دخترم یک روی نکن. دمت را گیر شکریه. اگر بیادابی کنی یگان نامعقولی براری با عبدی خاندار نمیشوم بگویی.
قسم میخورم خالت رو سر میدیم. خالم رو سر میدهیدی از نه؟ هیچ وقت این کارو کردن نمیتوانی. چونان میتوانم که هر دویتان را برآورده از در بیرون میکنم. گریه نکن، امروز روزی گریه کنی نیست. از پشت من خالم رو جزا میدهید؟ زن شماست. مادر پسرتان این کارو کردن نمیتوانید. چونان میتوانم که با قراجانی ها دشمن نمیشوم. بهترش زنم رو سر میدیم. باور کن من این کارو میکنم. فوزیل است. من رفته یک بینم. عبدی با دقت باش. احتیاط شو بچیم. فوزیل خیز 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 از اینجا. خیز در راه خوب نکن، فهمیدی؟ در راه خوب نرو کنی. در راه خوب نمیرم، فهمیدی؟ بچه خوب هستی ها، فهمیدی؟ تمام تمام. رفتیم. و این سگی به نسل رفته بود کو؟ یعنی مکتب که شده می شود.
چی گفتی؟ التماس عبدی بچه‌م عصبی نشو، نادرست فهمیدی. کنی عبدی تیز باش دختر. یوسف معلم اومد. یوسف معلم اومد. شدم میشون است. رفتیم. از پشت ماشین ها. کنی رفتیم. مرحمت. از آن شما؟ این باز چی است؟ یوسف اکا میدونی سخت نمیروه. و ناحیه رفتن میزها را آورده است. مکتب را میکشاده است. نمیکشاید و این اجازت نمیدهم و این سگ مکتب کشایی را اجازت نمیدهم. بیاید دکتر رفته بیاید. مرا با کجا برده ایستاده ای بچه؟ التماس سوال ندهید دکتر. رفتیم اخیر. یوز بازی میکردگی مدارم نیست. حتی یک دو قدم میموندگی قوتم نموند. خل بینید یوسف اکام در پیش مکتب شما را انتظار است. چی؟ یوسف گفتی؟ یوسفم، یوسف پسرم. خیلی زیبا شد. بازه نپای را قباخی. چی خیلی نقش شده است؟ همین خیلی نه؟ عجایب شد از یوسف اکا. خی درس ها کی سر می شوند؟ جیما کم صبر، آیسته بینا رو حل کردیم. اکنون نوبتی طلبه ها رو به قید گرفتم. از قراجانی ها ترسیده کسی فرزندش رو نمیفرستد بچم. میفرستند. حتی خود قراجانی ها فرستادنشان را طلب میکنند. من میروم. یک دو کار دیگر مونده است. خوش باشید. قریب از غم مرده بودم. مادامی که از راحت بازگشتی خبر میدادی آخر بچم. بچه جان. سلام علیکم رئیس. علیکم السلام. علیکم السلام. مکتب را میکشایم گفته آمدم رئیس. با کدام طلبه ها؟ با یک بینای دو سه میز کار حل می شود. میدانم طلبه هم لازم است. این طور باشد باز انتظار و پزمان شدن میگیری یوسف. من اجازت ندیهم. در این دهه یگان کودک به آن مکتب نمی رود. میدانم خوب در کردم. مرحمت به همین هم کودک رو تو با قید میگیری خلیل. با مکتب رفتنشون رو خودت میگویی. نه تو را آفتاب زده است میگویم اما آفتاب هم نیست. در خواجگی چند کودک کار میکند خلیل؟ همه اون کودک ها از 18 ساله خوردند. خیر چی شده است؟ تو گب را به کجا برده ایستاده ای؟ از پدران همشان اجازت داری؟ عائله های همشان اجازت داده باشند هم اگر کار نکنند از گرسنگی میمورند. فهمیدی؟ میمورند. یعنی آنها از گرسنگی نمورند گفته کار میکنند. درست گپ زن خلیل. این کودک ها برایت بغیر از قوه کاری ارزان دیگر چیزی نیستند. آنها را استثمار میکنی. همه‌شان را پنهانی کار میفرمایی خلیل. یگان تاشان قید ندارند. حتی در درخت بوری بر این کاری وزین و خطرناک. این یک نسخه عریضه است که با پروکراتور نوشتم.
паго саҳар дар мактаб мешавам. агар кӯдакон барои қайд гирифтан наоянд, аризаро ба прокуратура медиҳам. ҳеҷ чиз кардан наметавонӣ, юсуф. бисёр гап назан. аз даста дигар чизе намеояд. мебинем халил. паго дар мактаб интизорам. хуш омадед юсуф ака. نکن چه مکان خندان. خوش آمدید حضرت خانم. حرمتی زیاده بینی. سلامت باش. خوش آمدید. خوش باشید. خودت را به دست گیر. الیف دخترم با مهمون ها قهوه تیار کن. قهوه ها چی خیل شوند؟ شکردار، عادی، سر نمک. یما بچه چی میکرد اگر ناخواست خود رو در قهوه خانه حس میکرد؟ الیف دخترکم قهوه رو شیرین تر کن. مایلش. الیف اپا، از دوتا زیاد شکر نمان که دادا هم جنگ میکنه. جمو خودتان گفته بودید که دادا؟ باز در پیش اینها جمو میگوید. در محکم این کاری از نام. یعنی الیف رو با عبدی میپرساندیم شب. حیف میشود الیف. الیف تماما دیگر خیل است. چه خیل با عبدی اویلادور میشود نمیفهمم. الیف با این کار روزی نیست بچم. این طور که باشد این چه خیل کار؟ علی جنگیز رو نمیدونیم اگر کی میدونه چی کار کرده باشد. یعنی الیف رو بازوری میدهند. چی کار کند؟ او هر قدری که با عبدی توی نمیشوم گوید هم. علی جنگیز کی ها دختر رو داده است به قراجانی ها. اکا من تیارم. خوب میرویم این طور باشد. اما با دقت باشید بچم. مرا خواطر نکنید. اوه. این قهوه از یمن می آید می شکریه؟ شکریه؟ کمی بین قهوه ها در چه حالند؟ من خوابم اومده چم. وعده داده بودی کو؟ خوابم نمی آید گفته بودی. حتی از انتظاری خوابی من آمد. بیچاره کودک چیکار کنه؟ من یک رفته بینم دختر به هیجان آمدگیست. شرم می دارد یک بینم چی؟ زود می آیم من.
چیکار کردی؟ من اکنون چی میگویم؟ کجاست این دختر؟ گریخته است. چی کار میکنی مکنون؟ چی شد؟ کجا شدن اینها؟ نمیدونم. اکا بسیار دراز نکن مایلش می. رئیس که اومد تیز مسئله رو پزانید. مایلش اکا خیزید میرویم. همینش کفایه. علی جنگیز آمدم حاضر میایم. علی جنگیز خودش چی گفت؟ الیف کجاست؟ عذر میخواهم. من هم همین را گفتنی بودم. دختری ما افتیده است و پایش لط خورده است. به فکرم به نزدتون آمده نمیتواند. این چه خیل میشود رئیس؟ تو با ما بازی داری؟ استغفرالله. نه نخواد. بس علی جنگیز بس کن. هیچ گپ نه اوچه، مهم نیست. عبدی اوچه تمام آروم شوید. نامد کار اخیر. الیف چه خیل است؟ او خوب است؟ بله بسیار خوب. یگون بگوی دیگر میاییم ها که؟ میاییم. اوچه؟ خیزید چی ششتید؟ خیزید رفتیم. شب خوش. مایلش اوخی الیف اپا با عبدی تو شدن نمیخواهد کو. جمو ولی جنابان بدیلتون یگان چیز دیگر ناید. از جایش خسته نمیتواند. این کار حتما همین بگاه حل میکردیم. نامدی کار. بس علی جنگیز بس کن. مان اینگا پرو. اوچه مایلش بس هست و خیر. رئیس دفعه دیگر این خیلی نشود. الیف رو نغز نگاه کنید. عبدی وقت ما نیست زودتر. الیف رو نغز نگاه کنید. التماس. مایلش خوش آمدید. راهتون سفید. اوای الیف اپا الیف اپا چی شد؟ الیف اپا اوچه اویستا تو را میکشمت. الیف اپا بیا الیف اپا. ای حریف عبدی با من نگر. این دختر تو را نمیخواهد به فکرم چی؟ او از من نشود که من را دوست می‌دارد. یگون کسی دیگر را نه. دیلو با کی مایل دارد نغز میدونم. تو مرا نغز گوش کن عبدی. از این ساعت اعتباراً این دختر را به تو دادن شرط شد. و یوسفی سگ الیف رو در خوابش میبیند. میبینیم کنی از قراجانی ها دختر رو چطور میگیرن. من او رو به این هم میگیرم اوچه.
با این کسی مانع شده نمیتواند. و یوسف سگ کنی یک با الیف نزدیک شده بیند، یک سنجیده بیند. عبدی البته خانه‌دار میشوی، البته الیف از آنی توست، از این یگان شبهه نکن. از این پس باز هم با دقت باش. مایلش وچه دختر رو بسیار نترس. مایلش حالا کمی صبر کن بینیم کنی از این چی کار میبراید. جزای خدا میدونستم که یگان نغمه میکنم. شرمنده شدم، شرمندک. با چی میخواهی؟ با سرت بلا میجویی؟ خرجانی ها را مقبول نمیکنی؟ اگر میگریخت علی چنگیز آروم شو. بس گپ نزن. با همه این تو گناهکار بکشم او را. علی چنگیز کسا میشوی، آروم شو. دادا یوسف برای از دیه نرفتنش پشیمان می شود و پروکراتور شکایت میکرده است. کند کنی بینیم چی؟ در مکتبی نبودگی طلبه هم نمیشود. میرویم عبدی. رفتیم. بالون های گاز کنیم؟ همش در ماشین کن. پرو نکن. یوسف ماری سیاه از مکتب تنها خاکی سیاه ماند.